سلام دوستای گلم، به یکی دیگه از ویدیوهای من خیلی خوش اومدین. امیدوارم که شما هم مثل من از قدم زدن تو این محله سرزنده و شلوغ و پر جنب و جوش توی این شبای پاییزی لذت ببرید و ممنون میشم با لایک کردن این ویدیو از من و کانالم حمایت کنید و دکمه سابسکرایب رو بزنید و همراه من باشین. اینجایی که الان هستم از اون محله هاییه که 10 بارم اومده باشی بازم دلت هوای اینجا رو میکنه، چون هر سری صحنه های جدید و جذابی میبینی که برات جذاب و جالبه. از اون بازاراست که انقدر پر جنب و جوش و شلوغه که شما فکر میکنید بازار شب عیده و یکی از پاتوقای خیلی خوب برای قدم زدن توی هوای خوب پاییزیه. امشب اومدم بازار فردیس کرج و میخوام حال هوای خوب اینجا رو بهتون نشون بدم. امیدوارم که شما هم تا آخر این ویدیو با من همراه باشین و از دیدنش لذت ببرین. شاید اسم این بازار به گوش خیلیاتون آشنا باشه که به خوش قیمتی اجناس و تنوع بالاش حسابی معروفه. از اونجایی که فردیس کرج فاصله کمی با تهران داره، خیلیا برای خریداشون حتی از تهران اینجا میان.
یعنی بهتون بگم اینجا از شیر مرغ تا جون آدمیزاد هر چیزی که فکرشو کنید هست و امکان نداره بیاین و دست خالی برگردین. و به واسطه همین مغازه‌های متنوع و زیاد کلی کافه و دکه‌های اغذیه فروشی هم اینجا هست که حسابی وسوسه‌تون میکنه برای خوردن. کلوچه مغزاره پومن تازه